آیا باره فکر کردید که در تاریخ انسانیت احتمال انسانی به شما عیناً مانند وجود داشتن از صد چند فایز است؟ برای 100% جواب دادنتان باید از حضرت آدم شروع کرده تا زمان ما میلیاردها انسان را پیش نظر بیارید. از این رو میگویند که انسان ها جفت آفریده شدند. حتی میگویند که در دنیا هر شخص دوگانی که دارد که هم دیگر را نمیشناسند، یعنی خیلی به هم مانندند. البته از این لحاظ سیما وقتی بختیار در پایتخت به دنیا آمد کسی نمیدانست که دوگانی که او رفعت شکیر 1 سال پیش در شهر دیگر تولد شده است. خلاصه گپ بختیار و رفعت مثل دو پنگوین به همدیگر مانند بودند، ولی بجز مانندی ظاهری دیگر هیچ چیز مشترک نداشتند. آنها در دنیای تماما فرق کننده به دنیا آمده بودند. هیچ کس گفتن نمیتواند که دو نفری به هم مانند در همه کار مانند باشد. آخر مانند بودن اصل آن را داشته نمیتواند. مایلش پدر، من شما را باز خبردار میکنم. بخیر است رفعت؟ تو بغیر از من باز یگان پدر داری؟ اما حکمت چی شده است؟ در فرمه شترمرغ سوختار شده است. خوب که به بختیار چیزی نشده است. خدا رو شکر. خدایا. دخترم این فاتحه رو به هفته دیگر میگذاریم. تو هم رفته به پدرت نازکک فهمون. خودت خفه نشو میلش. نه اما حکمت شرط نیست. من با تلفن پدرم رو میفهمونم. من کمی استوده با نوران صحبت کنم. ها پدر. خب دخترم شما میدانید صحبت کنید. ویلدان زیق نشو. چخیل زیق نشوم نوران. من سالهای زیاد این روز رو انتظار شدم. چخیل زیق نشوم. هیچ نباشد یک روز انتظاری داری ویلدان. مرا عصبی نکن. ها در اصل خوب که بابای چیزی نشده است. این هفته نشد هفته دیگر می شود فاتحه امون. یعنی زبانت را فرو بردی گبزن کنی؟ چی است این مسئله پدر؟ شما وای پدر رو پرسیده ایستادید؟ پدری دیگر رو یعنی وای میدونید پدر چیز است؟ پدری شترمرغ از دوره های پیش میشناسم. لقبش پدر است. نامی اصلش زیا است. لیکن ما بین خود وای را پدر میگویم. انا همین خیر. فرمه شترمرغش باز چی نغمه؟ این فرمای همین زیا است. از روی همین پدری شترمرغ است. اگر بینید چخیل با مهربانی نگاه میکند با شترمرغا حیران میمانید. اگر از دستش میآمد با جای شترمرغا خودش تخم میکرد. با همین درجه مهربان است. اگر تخم های شترمرغ را بینید اثر شما هم خیلی کلون کلون است. این آدمانی ایتکین برایش قیمتی بلند داشته باشند. چی خیلی یعنی؟ مثلا از بینشان یک نفر نابود شود از قفایش گفتگو میکنند. از کجا دانم؟ از آدم وابسته. مثلا به ترکن یگان چی شود همه را میسوزاند نابود میکند. این نیه
رفت تستر. حمدی را از بین میبردارم. همه جا و مکانش را پخش کرده میگیرم. نام نشانش نمیماند. رفتیم. چی گپ شد سلیم؟ ایتیکین و ریفت به ما هجوم کردند که رفته. حمدی را زنده دستگیر میکنید. کشتن وی حق رفت است. باشه خفوتا نگاه کن. در اینجا چیکار میکنند؟ تو به قوطی تقسیمات برق ترقالی کن. من رفته وی رو بگیرم. یا طرف استید؟ وی رفت است ها؟ مالیاکا خودش تنها به پیش حرکت کرد. بس برای حمدی رفته رسید. آفرین رفت. قهرمانانه می جنگد. داماد شماست آخیر. میرویم سلیم. حمدی گریخته ایستاده است. دوید دستگیر کنید او را. زودتر. تو چه کار داری در اینجا؟ حمدی را دستگیر کردم. دستگیر کردم. سرد بختیاری منم. واه!
در طوری که از قفا با همدی ماندی. من هم فرق کردن نتوانم، تو هم همدی میشوی. دوید تیزتر حرکت کنید. رفتیم میرویم. همه جا رو بینید، دستگیر نکردن نهایید. بختیاردار کجاست؟ از کجا دانم؟ از قفایمون بود. این خر کی باشه؟ تو حالا هم نمرده ای؟ من با آسانی نمیمیرم. تو مگر دیوانه ای؟ من تو رو پرونده بدم، تیر خوردنت رو دیده بدم. با که حالا چی میدارد معلوم نیست. همدی تو چی خیل عزیزه رو میپرانی ها؟ در قانون و قاعده پراندن زنها درست است مگر؟ سلیم اثرش پران. کجا رفته باشد؟ آماده ایستادن. گریز. گریختن نمیتوانی همدی؟ سلیم زود باش، زود باش. اکا با شما تیر رسید. نه، خراشیده گذشت. زود ماشین رو روان کنید. تو در کجا بودی ها؟ در لحظه آخر همدی گریخت. تو همدی رو تنها تعقیب کردی؟ کسی با دوستاشه من تیرخوری کرده نمیتواند. چی گپ شد رفت؟ در لحظه آخر همدی گریخت. گریزد کنی بینیم؟ کجا می گریزد؟ تا کجا می گریزد؟ از ای تکین یوز گریخته نشدن را میفهمد. سلیم با فؤاد زنگ زن. همدی زنگ میزند. همدی. فؤاد، من همدی. همدی؟ من هم تو رو میگفتم. تلفنت خاموش کردگی بود. بخیر است. چرا مرا میگفتی؟ گپ زدنمون در کار. من با تو گفتم رفت رو کش. تو با شوی رو قهرمان کردی. من هم با تو در همین موضوع گپ زده نبودم. حاضر سراغ را سلیم با پیامک به تو میفرستد. با اونجا بیا گپ میزنیم. مایلش. با این فواد چگونه بار میکنید رئیس؟ دیگر چاره نداریم. باید باور کنیم. سازی امک حکمت ها؟ اوه تا خوبم من تو رو میگفتم، خدا تو رو آورد. دینجی هستم. چی شد؟ همین مسئله سختار بین من گیج کرد. بختیار تنها چیکار میکند؟ یکون کس هیچ چیز نمیگوید. سراغ را هم نمیدونم. تو میدانی. بیا یک جای رویم بینیم کنی چی گپ شده باشد. چی خیلی سختار؟ در فیلم شترمرغ سختار شد نمیدانی؟ در فیلم شترمرغ؟ سختار. سلام علیکم. وعلیکم سلام. اینجا بیا خدا زده اینجا بیا. تو با کدوم بود اینجا اومدی ها؟ بازم تو را حیوان ایزا نمیکشی با پیش سادی اومدی. بک چیکار میکنی پسرم؟ این
رفیقی از همه نزدیکت بختیار را بای کردگی بجایی تشکر گفتن آدم همین خیلی بشود. امکی حکمت او از فرم شترمرغ یگان حیصه گرفته نتوانست و روی همین علم دارد. ایفو گفزنی میمونه به اینجا بیاد میزنم فوق تا میشکنم. ایستا دهان بینیت را میشکنم. بخشش امکی حکمت تمام دیگه نمی شدی به دفعه دیگر تو رو بای میکنم. خیر من رفتم. اینجا بیا. دهان بینیت را میشکنم. ای امکی حکمت این مورا فریب کرده بود میموندی من میره 3-4 گرود میزدم. نه تو یگان جا نمیروی. تو خودت حاضر آمدی باز کجا میروی؟ امین نورن خونده باشم اگه بینیمش. خیر رفته گبزن چی گفتنی باشی. این آقتای چی کار کرده باشد؟ نه خدا نمیدانم. ای خدا. جونم همین خیلی گپ هم می شود عکسی کور. ما هم با بختیار امشب فاتحه می شدیم لیکن ببین فرما سوخت کم در وقت گذارد خوب می شود. با وقت چه علاقه دارد ویلدن چه علاقه دارد؟ انتظار شو ما با جانر پیشتر هم مشکل داشتیم لیکن این دفعه دیگر خیلی تمام شد. این قدر دلخنوک نشو. ایتی چی کار داری میمون؟ من دلخنوک نیستم فقط حقیقت همین خیلی است. این کار تمام شد من باوری دارم. اوف خیر به این هم جانر مناسبی من نبود. خوب که تمام شد هیچ گپ نه. من خرسندم شکر احوالم خوب است. خوبه هیچ پروایی ندارم. ای جیگر تبخر. یس ویلدن من به جانر چی کار میکنم؟ من به وای چی کار میکنم ویلدن؟ وای قلبی من بود وای عمری من بود. من ریفت رو چند بار پراندم نمرد تو خبر داری؟ چند بار ماتم او رو گرفتم هر دفعه عافیت و سلامت روبرویم برآمد. تمام فؤاد گپ رو دراز نکن. ایتکین از پس من است. تا نیابد آروم نمیگیرد. من جایم رو به تو میگویم. تو رفته به ایتکین میگویی فهمیدی؟ آنها وقتی که به کشتن من میآیند به آنها چنان یک دم میسازم که یگان تاشان زنده نمیمونند. دل ایتکین را کنده میخورم. اکی همدی تکلیفات به این هم تکلیفی من است لیکن این دفعه یک شرط دارم. چه شرط است؟ با عزیزا دیگر کردور نمیشوی. وای آسان است فؤاد آسان. من به تو جای وقت را خبر میدیم لیکن یگان خطا نکن. اکی همدی تو دوستی من هستی. من یک خصلت دارم نمیگذارم که دوستانم خفه شوند اکا جان. همه جای و ثروت حمدی را به تو میدیم. از سوراخی پنهان شدهش چون موش بیرون میبرارم وی را. همه جا و مکانش را یک یک زده میگیرم. کنی بینم پیدا میشود یا نه؟ تو پیش دخترم را گرفته سینه‌ات را سپر کردی. همه چیز حق تو است. همه چیز حق تو است. از تو یک جان قرض دارم. نه پدر چی خیل قرض؟ 1000 دفعه شود 1000 دفعه سینه‌ام را برای عزیزه سپر میکنم. یعنی تو خود را برای عزیزه سپر میکنی ها؟ همین خیلی ریفت. بینیم که کی با تو سپر میشود. همین خیلی ریفت. کنی بینیم با تو کی سپر میشود. ها ریفت؟ این آواز کی؟ از آشخانه آواز میاد. من یک رفته بینم. رفت شین پسرم پروانه کن.
شش تا نمیتوانم خواهرم 6 تا نمیتوانم ببخشید از شرم گفتن نتوانستم من باید با حاجت خانه روم 1 دقیقه ما هم میرویم. شما به کجا میروید؟ به حاجت خانه هم یک جای میروید؟ نباشد ما میشینیم. جمیله تو چی کار میکنی ها؟ دیوانه شدی؟ کمی خاموش شو در درون همه کس همه چیز رو میشنوده؟ میشنوند همه میشنوند همه دنیا خیانتی به من کردت رو میشنوند. تو چی میگویی؟ خیانت چی؟ من در حیاتم با یگان کس خیانت نکردم. به خدا کی؟ عزیز سینت رو سپر کردن رو میدانی؟ خاموش مرا خاموش کردن نمیتوانی همه میفهمند. چی گپ شده است؟ آوازی تلویزیون کمتر بلنده که ایتیکی. وای دختری کاتبه یگان برنامه را تماشا میکند. در آنجا تلویزیون بود؟ نباشد از کامپیوتر تماشا میکند که ایتکین تکنولوژی اکنون بسیار ترقی کرده است. من دیگر غم نمیخورم رفت نمیخورم فهمیدی؟ من هم نمیخورم. با قروتوب پیاز گذاری من هم نمیخورم. و قروتوب نه یک سلات عادی میشود. در قروتوب پیاز میاندازند نه نمیاندازند. بیا بس کن اکا پیاز قروتوب نمیشود. دائما میخل میکنی. اکا ایتکین در دنیا چقدر بزرگ باشد پیاز هم برای قروتوب همیخل. اکا ایتکین رو به این کار علالش نکن. برای مثال گفتم. خیل به من مثال نیار. در اینجا یک مسئله جدی رو بحث داریم. پیاز در انتولوژی قروتوب ندارد. در چیزی قروتوب نیست. کفایه است. با قروتوب پیاز گذاشته قدر و قیمت خوراک را پس نمی کنیم. به این کار اجازت نمیدی همانیل. شما چه میگویید؟ چه قروتوب؟ پیاز چی؟ دیوانه اید شما؟ بار دیگر از دهانتان قروتوب برایت ادبتان را نشان میدیم. ابله‌ها. آرام شو. من آرام هستم. نفس گیر. نفسش چخور گیر. من آرامم لیکن بینیم بعد از کارهای من تو آرام ایستاده میتوانی یا نه؟ خوب. ما اکنون نو سر میکنیم. وای همیخیل داد میزد. کی؟ جمیله می؟ نه از کامپیوتر می آمد. اکا ایتکین میدونید از این کامپیوتر ها هر خیل نمود آواز ها میبراید. خاموشیست. چی خیل کامپیوتر؟ با کاتبت چی گپ میزدی؟ این چی احوال است در اینجا؟ با کاتبه هم گپ میزدم. در کجا بودنی حمدی را معین کرده خواستم اکا ایتکین. با کاتبت در کجا بودنی حمدی را فهمیدن میخواستی؟ کی چی را میداند معلوم است؟ یعنی پول و معلومات ها در کی بودنش معلوم نمی شود. برای همین نقص پرسو کردن در کار. حمدی را از کاتبه پرسیدن چی گپ؟ همه امون رو میسوزانی. کمی با منطق باش. این شیشه پاره ها چی؟ ها به من نگر. راستش را گپ زن. نباشد همین شیشه پاره ها را به یگان جایت میخرانم. مایلش اکا ایتکین همه چی را میفهمونم. حاضر این جمیله خانم عزیزه خانم را چنان دوست می‌دارد که وقتی که شنوید
حمدی عزیزه را کشتنی است دیوانه شد از روی این کارهای افلاسی شما این خانم زیبا جوانی مرگ بشود گفته دیوانه شد و ظرفای شیشگی را زده شکست از نو زنده شده وکا اکای تیکین حمدی رو داره یک جو دیدند. بیایید رفتیم راه کردید بیایید زودتر یک زنگ زنم. نه حاضر نه. حاضر او چی کار کرده استاده باشد؟ زنگ زنم. به من چی شده است؟ در باره رفت فکر کردن رو حتی خیال نمیکردم. عزیزم با خود بیا بسر روی من نکن. این میبندی من است. رفت پیامکی تو رو دیدم خوبتر شد. تو چی خیلی؟ خوبم. در کجایی؟ در یک جا فروتا خورده ایستاده. آه تو رو چنان یاد کردم که در وقتی تیر پرانی کارین ابله رو بین وقتی با تلفن مشغول شدن است
کی ایتکین حمدی گریخته باز جانش رو خلاص کرد. حمدی در اینجا نبوده است. خبر نادرست. پیش درآیید، میرویم. من تو رو بسیار میخوام دیدن. همه خیلی بگیست. سلیم، این آدم ها را 2 نفری به همین جایها جایگیر کن. آمدن تیرباران میکنند. مایلش سردار. تا جانشون رو نگیرم آرام نمیگیرم. خواطر نشوید سردارم. در همه جا 2 آدمی گذاشتیم. کار رفت و ایتکین را همین شب حل میکنیم. با فؤاد زنگ زن. الو فؤاد، ما با عملیات تیارم. تو هم تیاری؟ من هر دقیقه تیارم اکای حمدی. حاضر با تلفن جایمون رو معلوم میکنیم. ایتکین و رفت رو گرفته بیار. مایلش. سراغ آمد رابط. جای نعلزنی ایتکین و رفت معلوم شد. البته عزیز غمگین می شود برای کشته شدن ایتکین و رفت. بعد از این من به میدان برآمده قصاص عزیزه را میگیرم. حمدی رو کشته. بعد چی می شود؟ قهرمانی عزیز من می شوم. در این میانه فؤاد رو هم نابود میسازیم. از گروهی می اومده که نمیخوام یگان تای زنده ماند. زود روید. اکای علیدین شهر بسیار زیبا شده ها. یه برادر گلها را دید، گلها میخندن، گلها میخندن. اینقدر آبادی شکر کردم میکنم. شکر نیکی همین روز برادر عزیز در حقیقت استراحت کردیم. برادر همین روز استراحت کردیم و یکی جوانی رفت. اکای جورا خون این جوانی را و دیگر وقت قفا گرداندن نمیشوند. درست همین جوانی گفتی و راست گپ همین دلم به جوش آمد. شما برای اجازت میدید که من یک سورتون بخونم. جوانی را یاد کنیم. کاش که شما با صنعت سرودخوانی هم داره. یک تخم کمتر استراحت کنیم. جوانی را به یاد میریم. جوانی چی زیبا بود، دلارا بود، چی برنا بود اما زود. ای بنادانی به حیرانی به هجرانی جوانی رفت جوانی رفت. نگذاشته زن جوانی تیز میگذاشته برادرم. بیخبر نمونی رفتن. همون قوای باسویی که در بدن هست همون هم میرفت از کم البته برادر. جوانی که رفت قوا و بازو میرمد، نگاهی چشم سوس میشود، پاها به درمان میشوند، همون آدم سوس میشود. خیلی که خیلی نیکی همین قوا و بازو میرفته. من همین چخیلی که در جوانی بودم حاضرم همون خیلی چخیل شوخی میکنه یا ما رو سنجیدن میخوایی. من باوری دارم که اگه جای خود نخند اینه نگاه کن میگه نرفتم. من باوری دارم که آدم که سن سالش گیره برابر سن سالش رفتن پاهاش به حرکت میشود، نگاه کنیش سوس میشود، قوا درمانش سوس میشود. حالا قوا و درمان من در همون جوانیم چخیلی بودم حاضرم همون خیلی. ای وای من نکی برادر. چون وای من خیلی خودت اثبات کرده میتونی که همون قوای بازود نرفته. چه اثبات میکنی؟ خیلی اثبات میکنم اکا. خیلی اثبات که در همین جوانیم چخیلی بودم حاضرم همون خیلی اکا. یک سنگ بود در هم پیش در روزه خونم همین قبالو دا. آیا دخبه؟ چند ساله بودی؟
خیلی همین جوان بودیم مخی جوان بودی نه؟ این صیفی 5 6 7 8 9 10 دیگه دوامشون خیلی دوری جوانی بسنگم انا همون دوری جوانیم داکه انا همون سنگی پیشی دروازه ما رو برداشتن نمیتونیشتم خودتون؟ در جوانی این همین حوزی هم برداشتن نمیتونم